میگیم انتخاب نوع رزین خیلی مهمه. این دوتا هر دو مدل پرینت سه‌بعدی انگشترهایی هستن که چاپ شدن. این مدل برای طلاسازی قابل استفاده است و قابلیت ریخته‌گری داره. اما این یکی مدل که با رزین استاندارد پرینت شده فقط برای دیدن ایرادات و اشکالات طراحی محصولتونه. برای همینه که میگیم انتخاب رزین مناسب با توجه به کاری که دارید انجام میدید خیلی مهمه. رزین استاندارد برای ماکت سازی یا پروتوتایپ اولیه محصوله. رزین 8K برای کارهای مدل سازی با جزئیات بالا. رزین ریخته‌گری برای حوزه‌هایی مثل طلاسازی و دندونسازی استفاده میشه. پس قبل از پرینت با توجه به کاربرد نهایی نمونه‌تون رزین مناسبتون رو انتخاب کنید.